درود، امیر سلیمانی هستم از آکادمی سولطرس. امروز در ادامه ویدیو مربوط به نفت و گاز در خدمت یک مهمون عزیز هستیم که لطف کردن و دعوت من رو پذیرفتن، جناب آقای مهندس علی یاوری، مهندس نفت. علی جان ممنون که دعوت من رو پذیرفتی و ممنون میشم که خودتو معرفی کنی. درود میگم خدمت شما امیر جان و هر کسی که این ویدیو رو میبینه. علی هستم، دانشجوی کارشناسی ارشد مهندسی نفت در دانشگاه پلی‌تکنیک تورین، ایتالیا و بک‌گراندم هم در ایران لیسانس مهندسی نفت خوندم، گرایش پروسس یا همون فرایند. امیدوارم که بتونم داخل این ویدیو کمکت بکنم. خیلی ممنونم علی جون. علی، صنعت نفت و گاز بدون شک بزرگترین صنعت 100 سال اخیر ایران بوده و ممنون میشم قبل از هر چیزی به اون بگی که صنعت نفت و گاز چه مسیری رو از گذشته تا به امروز طی کرده و چه جایگاهی در حال حاضر در جهان داره. خب عرضم به حضورت که صنعت نفت ایران قدمت بیش از 100 سال داره. اطراف سال 1908 بود اگر که اشتباه نکنم اولین چاه نفت تجاری خاورمیانه توی مسجد سلیمان خوزستان کشف شد که خیلی تحول شگرفی بود داخل صنعت خاورمیانه و متاسفانه در حال حاضر مسجد سلیمان میتونست مثل ابوظبی یا دوحه نواد پیشرفت نفتی منطقه باشه، اما فراموش شده و زیر گرد و خاک محرومیت مونده. بعد از اون در دوران پهلوی دوم محمد رضا شاه ایران خیلی نقش پررنگی داشت داخل تأسیس اوپک سال 1960 و حتی بعد از چندین سال، بعد از 15 سال اگر که درست بگم، ما به عنوان دومین تولید کننده نفت اوپک معرفی شدیم و خیلی نفوذ چشمگیری توی سیاست‌های قیمت گذاری داشتیم. ولی بعد از مدتی که گذشت، حالا به خاطر تحریم‌های بین‌المللی، کاهش تولید، یه سری بازیگران جدید مثل آمریکا که وارد شدن در این سالهای اخیر، در 40 سال گذشته، خیلی ما سهممون افت کرده در اوپک. ولی خب در حالی که مثلا کشورهایی مثل عربستان، امارات، قطر تونستن از این فرصت استفاده کنن، موقعیت خودشونو توی اوپک و حالا بازار انرژی تثبیت کنن و بتونن قدرت و نفوذ خیلی زیادی پیدا بکنن. همونطور که میدونیم امروز ایران از نظر ذخایر خیلی جای خوبی قرار داره. ما از نظر نفت 4مین در دنیا هستیم و از نظر ذخایر گازی 2مین در دنیا هستیم. اما توی عمل وقتی نگاه میکنیم کشورهایی مثل قطر، امارات، عربستان سهم خیلی بیشتری توی بازار و زنجیره ارزش انرژی دارن. حالا دلیلش چه میتونه باشه؟ چون اونا یک برنامه ریزی خیلی منظم، دقیق، مدیریت شده با فناوری خیلی بالاتر از ما دارن، دیپلماسی قوی تری دارن و مهمترین نکته همین ثبات مدیریتیه که وجود داره که میتونن خیلی بهره برداری هوشمندی ازش داشته باشن. ولی نگاه که میکنی به کشور خودمون، بعد از انقلاب ما با خیلی چالش ها روبرو بودیم. حالا هم تحریم، هم جنگ، هم نبود استراتژی بلند مدت، مشکلات داخلی که در کشور وجود داشت، ما واقعا از قافله عقب موندیم. علی جان، صحبت از قطر شد، چیزی که همیشه دربارش حداقل هر وقت درباره نفت و گاز صحبت میشه، درباره این موضوع هم صحبت میشه، میادین مشترکی که ما با کشورهای حوزه خلیج فارس داریم، قطر، عراق. سال بعدی من از تو اینه که ایران چه چالش هایی در راستای بهره برداری از میادین نفت و گاز به ویژه میادین مشترک با کشورهای حوزه خلیج فارس داره؟ بله، با توجه به سوالی که کردی باید بگم که یکی از
آشکارترین نمونه های عقب ماندگی ما نسبت به کشورهای حوزه خلیج فارس همین میادین مشترکه. میادین مشترکی مثل پارس جنوبی. پارس جنوبی یه میدان مشترک بین ایران و قطره که از دهه 90 میلادی با مشارکت قولای نفتی مثل اکسون موبیل و حالا توتال، قطر از اینها استفاده کرده و تونسته فاز توسعه خودش رو با سرعت خیلی بیشتر از ایران جلو ببره. حالا این در حالیه که ایران با توجه به تحریم ها و حالا ضعف مدیریت در پروژه‌ای که داشته هنوز خیلی از فازاش نیمه کار است و حتی همین باعث شده که قطر سالانه بیش از 2 برابر ایران از همون میدون مشترک گاز برداشت میکنه و LNG تولیدی خودش رو خیلی بهتر و با توسعه بیشتر به بازارهای جهانی صادر میکنه. ولی در حالی که ما هنوز به زیرساخت صادراتی گسترده و پایدار دست پیدا نکردیم. داخل عراق هم اگه بخوایم اونورتر رو نگاه کنیم، شرکت های مثل بریتیش پترولیوم، چین و شرکت های آمریکایی در میدانهای نفتی مشترک ایران و عراق وارد شدند. مثلا آزادگان شمالی که هنوز به طور کامل داخل ایران توسعه پیدا نکرده، در حالی که عراق بخش خودش رو با مشارکت کشورهای دیگه فعال کرده. یعنی منابع ما در حال تخلیه شدن توسط دیگرانه و ما هیچ استفاده نمیتونیم ازش ببریم. همینطور کشورهای دیگه مثل امارات و عربستان با فناوری‌های روزی که دارن خیلی EOR خودشون رو بالا بردن و به راحتی تونستن به بالای 50% برسن برای استخراج نفت. ولی در حالی که ما در اکثر مواقع زیر 30% موندیم. این یعنی چی؟ یعنی از هر 100 بشکه نفت ما 70 بشکه نفت رو داخل مخزن جا میذاریم. اینا فقط عدد نیستن، اینا ثروت‌های ملی ما هستن که به دلیل نبود برنامه‌ریزی و ضعف مدیریتی و مشکلات حالا زیرساختی که داریم دارن از دست میرن. ما باید تمام این مشکلات رو کنار هم بذاریم و از کشورهایی مثل قطر یاد بگیریم، نه برای اینکه این یه تقلیده، برای رقابت بهینه و بهتر. اونا تونستن از منابعشون سکوی پرتاب بسازن، ما هم اگه بتونیم این رو یاد بگیریم خیلی بهتر خواهد شد. خیلی ممنونم علی جون. توی صحبتات علی بحثی رو مطرح کردی که خیلی برای من جالب بود و یک نشانه ای پیدا کردم ازش که سال بعدی رو ازت بپرسم. گفتی که ایران دومین ذخیره گاز طبیعی دنیا و 4مین ذخیره نفت دنیا رو داره. این موضوع منو به یاد جنگ روسیه و اوکراین انداخت که دیدیم چقدر بازار بین‌المللی انرژی تشنه بازیگرهای جدید توی این صنعت بود. به نظر تو ایران چه نقشی داره در بازار انرژی، بازار بین‌المللی انرژی، و چه نقشی میتونه داشته باشه در بازار انرژی؟ درسته. ببین، دلایل خیلی زیاد است که ایران به اندازه ظرفیت واقعی خودش داخل بازار انرژی نقشی نداشته باشه. تحریما واقعا نقش بسزایی داشتن، اما نباید فقط به تحریم متوسل شد، چون خیلی راه ها وجود داره که بشه این مشکلات رو دور زد. کشورهای حوزه خلیج فارس در معرض فشارهای بین‌المللی بودن همیشه، نه به اندازه ایران ولی باز هم بودن، اما با یه دیپلماسی هوشمند، یه اقتصاد چند لایه تونستن یه ثبات حداقلی رو نگه دارن. یه نکته مهم که وجود داره اینه که ضعف در برنامه‌ریزی و فقدان سیاست صنعتی بلند مدته. ما هنوز صنایع پایین دستیمون رو جدی نگرفتیم و توسعهشون ندادیم. پتروشیمی ایران درسته که در چند سال گذشته یه سری پیشرفت داشته، اما در مقایسه با عربستان که آرامکو رو داره
خیلی خیلی عقب‌تر هستیم. قطر از گاز طبیعیش، همون از میدان مشترک ما، از LNG که به دست میاره یه سلاح ژئوپلیتیک ساخته. امارات به صورت مثال یه هاب انرژی داخل دبی ایجاد کرده که داره اقتصادهای غیر نفتیشو جلو میبره، در حالی که ما هنوز بخش بزرگی از نفتمون رو فقط خام به صورت کرود ما داریم صادر میکنیم و زیرساختای پالایشیمون رو اصلا جدی نگرفتیم. همینطور در حال حاضر سهم ایران داخل اوپک همونطور که گفتم داخل چند سال گذشته خیلی کاهش پیدا کرده. ما باید بازیگریمون رو داخل این حوزه بالاتر ببریم که بتونیم سیاست‌های تعیین کننده‌ای اعمال بکنیم در این زمینه. ولی خب فعلا در حال حاضر ما منفعل عمل کردیم. باید با توجه به نقش تاریخی که داشتیم داخل اوپک که الان به یک خاطره تبدیل شده، با احیای دیپلماسی درست و بلند مدت دوباره به اون دوران برگردیم. یه نکته دیگه هم که باید بهش اشاره بکنم اینه که ما با اینکه همونطور که ذکر کردم با اینکه دومین ذخیره گازی جهان رو داریم، اما در شمال کشور ما مشکلات کمبود گاز داریم و گاز مصرفی خودمون رو از کشورهای همسایه وارد میکنیم. بازم اینو تکرار میکنم که این مشکلات ممکنه در آینده خیلی جدیتر و جدیتر بشه ولی ما با این حال میتونیم دوباره با یک برنامه مدیریتی درست، جامع و بلند مدت به تمام این مشکلات غلبه بکنیم تا حد امکان. اما خب امیدوارم که در آینده نزدیک حداقل این اتفاقات رقم بخوره. نفت و گاز جفتشون انرژی‌های تجدیدناپذیرن و صحبت زیادی درباره آینده صنعت نفت و گاز میشه. سوالی که از دارم این که صنعت نفت و گاز ایران رو در آینده چطور میبینی و چه اقداماتی برای بهبود شرایط الان و کلاً توسعه صنعت نفت و گاز باید انجام بشه؟ درسته. من اگه بخوام کاملا با صادق باشم، من آینده صنعت نفت ایران رو میتونم درخشان ببینم به شروطی. اگه که به گذشتمون احترام بذاریم و به الانمون واقع بینانه نگاه بکنیم و همینطور برای آیندهمون یه برنامه‌ریزی دقیق داشته باشیم. آینده میتونه نه در صادرات نفت خام باشه، بلکه میتونه تبدیل نفت و گاز به حالا محصولات پیچیده تری باشه که حالا میتونه همون جدی گرفتن صنایع پایین دستیمون باشه، مثل پتروشیمی، یا مثلا ما شرکت‌های دانش بنیان نفتی رو حمایت بکنیم. و اینکه خیلی نکته مهم اینه که ایران بتونه روابط انرژی خودش رو باز تعریف بکنه، مثلا با همسایگان و کسانی که باشون مراودات صنعتی داره و همینطور در اوپک. و یه نکته خیلی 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 مهمترم که واقعا اینجا حائز اهمیته اینه که ما زیرساخت‌های فرسوده‌ای داریم. به صورت مثال داخل همین مسجد سلیمان و حالا شهرهای اطراف که تولیدات نفت از اون صورت میگیره، ما خیلی زیرساخت‌های حالا هم تولیدمون هم بهره برداریمون خیلی فرسودن و شاید بگم اکثرشون مربوط میشه به شاید 50 سال پیش. حالا دلیلش خیلی چیزا میتونه باشه، اینه که حالا ما تحریم هستیم، کارمندان و حالا کمپانیمن ها نمیخوان که از محصولات چینی استفاده بکنن و ترجیح میدن از همون ماشینالات و زیرساختهای فرسوده قدیمی آمریکایی استفاده بکنن. ولی خب با این حال میشه با خیلی از کارها و خیلی از ایده های نوینتر
از کشورهای همسایه ما واقعا یاد بگیریم که چجوری خودمون رو با این شرایطی که داریم رفق بدیم. و یه نکته‌ای که واقعا حائز اهمیت اینه که ما باید فرهنگ مصرف انرژی خودمون رو هم اصلاح بکنیم. واقعا هممون ایرانی هستیم، واقعا شاهدش هستیم که ما خیلی باعث اصلاف انرژی میشیم و خیلی اسراف در مصرف ایرانی ها وجود داره. اگه بتونیم این رو بازتعریف بکنیم و یاد بگیریم که چطوری انرژیمون رو مصرف بکنیم، نفتمون، گازمون و حالا هر محصولاتی که از اینها به دست میاد، ما خیلی میتونیم پیشرفت چشمگیری داشته باشیم. وقتی که ما بتونیم به این صرفه جویی برسیم، از اون طرف ما نیاز نخواهیم داشت که تولیداتمون رو بالاتر ببریم به خاطر اینکه این کمبودها رو جبران بکنیم. در نهایت باید بگم که باید باور کنیم که نفت و گازمون فقط یه درآمد نیست، یه ابزار تمدن سازیه، یه اقتدار ملیه و اینکه ما مثلا بتونیم از منابعمون هوشمندانه استفاده بکنیم خیلی بهتر از اینکه تماشاگر سوختن آیندهمون باشیم. علی تو خودت بچه خوزستانی، استانی که من یه شرمی همیشه روی پیشونی من است که نتونستم هیچ وقت سر بزنم بهش، چون خیلی دوست داشتم که برم همیشه از نزدیک ببینم خوزستان زیبا رو. نفت و گاز چه جایگاه تاریخی توی استان خوزستان داره به عنوان نماد صنعت پترولیوم نفت و گاز ایران توی اون کشور؟ این استان نماد نفت و گازه. درسته، من از وقتی چشمم به این دنیا باز کردم شاید تمام این مشکلات بودم و چه پتانسیل هایی در خوزستان که واقعا ازشون استفاده نمیشه. خیلی پتانسیل های خوبی در خوزستان وجود داره، حالا شهرهای مختلف، مسجد سلیمان، اهواز، خرمشهر، آبادان و خیلی چیزهای دیگه. حالا بیشتر ما پالایشگاه ها رو در جنوب خوزستان داریم و حالا میادین نفتی که ازش داریم مسجد سلیمان، اهواز، حالا حتی همون آبادان و خرمشهر هستن. در عین حال ما خیلی استفاده هایی که غیر از صنعت نفت میتونیم ببریم اینه که ما میتونیم این مکانها رو مثل مسجد سلیمان تبدیل بکنیم به یک موزه نفتی، میتونیم تبدیل بکنیم به یک شاهراه بازدید برای توریست ها که بیان ببینن که صنعت نفت در خاورمیانه از کجا استارت خورد و چی شد. جایی که خوزستان جایی بود که زمان پهلوی دوم تمام آمریکایی‌ها، انگلیسی‌ها و ایتالیایی‌ها به خوزستان، حالا مخصوصا آبادان، میگفتن پاریس ایران و سفر میکردن، میومدن و نگاه میکردن و لذت میبردن. خیلی کمتر پیش میومد که اینها به تهران و جاهای دیگه برن. خوزستان رو دوست داشتم به خاطر اون پتانسیلی که داشت، حالا چه پتانسیل های نفتی و اون جذابیت هایی که داشت، ولی خب متاسفانه در حال حاضر هیچ استفاده از اونا نمیشه و داره زیر خربارها خاک زنده دفن میشه. ولی خب من فکر میکنم که میشه کارهایی کرد اگر که درست فکر بکنیم، اگر که برنامه‌ریزی درستی داشته باشیم، میتونیم که تمام این مشکلات رو پشت سر بذاریم. مثلا اگه بخوام اضافه بکنم، پتانسیل هایی که وجود داره در خوزستان، مثلا روستای نفت سفیده که خیلی واقعا پتانسیل بهره برداری خوبی داره داخل این روستا، یا همینطور یک در نزدیک راماموز یک مکان خیلی بازدیدی خوبی وجود داره به اسم تشکوه که شما وقتی که از دور اونجا رو میبینین یک تپه‌ای هست که 24 ساعته روشنه و در حال سوختنه. اینا منابع ملی ماست که داره میسوزه. اینها هر چیزیه که ما تمدن ایرانی میسازه هست داره میسوزه و اصلا بهشون توجهی نمیشه و
فقط شده مثل یک شاهراهی که هر چند وقت یک بار یه سری از دوستان عزیز میان یه سری میزنن، یه نگاهی میکنن و رد میشن. با اینکه اگه در این پتانسیل در کشورهایی مثل کشورهای عربی باشه، کشورهای حوزه خلیج فارس باشه، خیلی استفاده های بهتری میتونن از این ببرن. همونطوری که قبلا هم گفتم، این واقعا نقش مدیریتی داره و اینکه حتما این مثل رو شنیدی که ارتشی از گوسفندا که توسط یه شیر رهبری میشن، همیشه ارتشی از شیرها که توسط یه گوسفند رهبری میشن و شکست میده. دقیقا این همون بحث مدیریتی که گفتم. واقعا یک برنامه جامع و کامل و درست و بلند مدت میتونه باعث بشه که تمام این پتانسیل ها کنار هم دیگه جمع بشه و ما بتونیم بیشترین بازده و استفاده رو ازشون ببریم. سوال آخرم ازت اینه که علی، اگر روزی شخص اول تخصص و صنعت خودت تو ایران، در کیس تو وزیر نفت بشی، چه اولویتایی خواهی داشت؟ چه کارهایی میکنی که فکر میکنی باید انجام بشه در اولین روز تو به عنوان وزیر نفت؟ خب این سوالی که کردی خیلی سوال جالب و چالش برانگیزی برای من بود. اگه من زمانی بتونم خودم رو داخل جایگاه وزارت نفت ایران بدونم، 100% نگاهم فقط اقتصادی نیست. سعی میکنم که این بخش اقتصادی رو با تاریخمون، هویتمون و تمدنمون قاطی بکنم، چون واقعا صنعت نفت ما خیلی بیشتر از یه منبع درآمد برای ماست. ولی به صورت خلاصه اگه بخوام بگم، من میتونم این چیزهایی که داخل ذهنم هست رو به چند تا محور استوار کنم. یکی اینکه خام فروشی نفت رو به حداقل برسونم، چون میتونم خیلی پیشرفت‌های گسترتری داخل صنایع پایین دستی مثل پتروشیمی داشته باشم. یا به صورت مثال چیزی که واقعا صدمه سنگینی داره به صنعت نفت میزنه، فلرینگ ماست که داریم پترولیوم گاز که میتونیم خیلی استفاده‌های زیادی ازش بکنیم. میتونیم خوراک پتروشیمی بکنیم، میتونیم با سوخت به عنوان سوخت ازش استفاده کنیم، میتونیم در مصارف خانگی ازش استفاده بکنیم، اما ما داریم این رو فلرینگ میکنیم و بخش عظیمیشو میسوزونیم. این به خاطر نبودن تکنولوژیایی که ما همزمان که در حال استخراج نفت هستیم بتونیم از این پترولیوم گاز هم استفاده کنیم و اونو استورش بکنیم. و اینکه کار بعدی که در ذهنم هست اینه که زیر ساخت هامون رو تقویت بکنم، از تکنولوژی بهتر، از ماشین آلات بهتر، از نیروی انسانی متخصص و بهتر. چون در حال حاضر چیزی که من در صنعت نفت ایران میبینم، افراد متعهد هستن نه متخصص. متعهد به چی؟ حالا بماند. ولی خب افراد متخصصی که واقعا علم و توانایی کار کردن در این صنعت داشته باشن و بتونن حداقل در نوع خودشون قدمی برای این صنعت بردارن. و بزرگترین چیزی هم که میتونه داشته باشه اینه که ما برنامه ریزی دقیق داشته باشیم، بتونیم دیپلماسی انرژیمون رو تقویت کنیم، بتونیم به اون نقشی که داخل صنعت نفت جهانی داشتیم در گذشته برسیم و خیلی آروم آروم این مراحل رو جلو ببریم. چون آهسته و پیوسته کار کردن و به نتیجه رسیدن خیلی بهتر از سنگ بزرگ برداشتنه، چون 100% به شکست میخوره. ولی اگه بخوام همش رو در یه جمله بگم، تلاش میکردم که نفت رو از یه منبع درآمد به یه سکوی توسعه تمدنی تبدیل کنم، پلی بین تاریخ گذشتمون و آینده‌ای برای نسل‌های بعدی. و اینکه امیدوارم که شاهد سوختن نسل‌های بعدی و این ثروت ملیمون نباشیم. علی جان خیلی ممنونم که با ما همراه بودی. خواهش میکنم، واقعا باعث افتخار بود. خیلی خوشحال شدم از همصحبتی با شما و امیدوارم که
صحبت هایی که کردیم باعث آگاهی و توسعه این صنعت باشه و بینندگان بتونن استفاده کنن. مرسی. خیلی ممنون میشم که نظراتتون رو تو کامنت ها برای من بنویسین و تا ویدیو بعدی بدرود.